جهان به نور است، بی تو آرام دل از دل دور است. بی تو خورشید جهان به نور است، بی تو آرام دل از دل دور است. سلام دوستای عزیز، سارا هستم. شما را بسیار خوش آمدید میگم به این ویدیو. امیدوارم است مرجع هستین، جور و خوب صحت سلامت باشین و از شما بسیار تشکر میکنم از اینکه این ویدیو رو برای دیدن انتخاب کردین. موضوع ویدیو امروز ما در مورد آموزش یک آهنگ بسیار زیبا از استاد شادکام عزیز و سیما ترانه عزیز می باشه که ویدیو به انتخاب یک از دوست ما آماده میشه. دوستای عزیز، در شروع ویدیو میخوایم که از تمام شما عزیزان سپاسگزاری کنم به خاطر حمایتتان از این کانال. کامنت های زیبای شما بسیار انرژی مثبت برای من میده. تشکر دوستای عزیز، کامنت های زیبایتان. لطفاً لایک و شیر فراموش نکنین. میریم و شروع میکنیم. در قسمت کمپوزیشنش و شعرش ما متاسفانه هیچ بلدیت ندارم، یعنی من نمیفهم که شعر از کی است و کمپوز از کی است. شما اگر میفهمیدین لطفاً دوستای عزیز ما همچنان در جریان بانین. این آهنگ زیبا در تات بهرو جوش شده دوستای عزیز که در تات بهرو ری و دش فلت و یا کومل می باشه و در این آهنگ همچنان نی فلت و یا کومل استفاده شده که ما ایره میخوایم که مثل همیشه از سی بخونم. تات بهرو در موسیقی بین المللی دابل هارمونیک میجر سکیل میگن. اگر ما دابل هارمونیک میجر سکیل برای هارمونیا از سی آرو افرو بکنیم، سکیل ما چی رقم شکل داره؟ یعنی سی دابل هارمونیک میجر سکیل چی رقم شکل داره؟ گفتیم که ری فلت است و دی ما فلت است و یا کومل است دی سکیل و یا دی تات. ساری کما پدا نیسا سانی دپا مگری سا. البته در این آهنگ همچنان نی کومل و یا فلت استفاده شده. آهنگ از سی میجر کورد شروع میشه. انتروی آهنگ بسیار آسان است. این رقم است یعنی میگه ساری سانیسا ساری سانیسا. باز آهنگ دوباره پس سرزینمی کورد استارت میشه. گر جهان کوچه شود کوچه هزاران کوچه از پی می آیم بی تو کی می پایم. آهنگ از سه شروع می شد. گر جهان کوچه و کوچه هزاران کوچه از پی می آیم بی تو کی می پایم. البته فرد دیگهش که عین میلودی رو داره و ما تکرار نمیکنه برای آسانی کار. شما وقتی که قسمت یاد گرفتین اون رو اتومات یاد میگیرید. بعد از آستایی آهنگ سرزینمی سی میجر کورد استارت میشه و میلودی یا انتلود از دش رو میشه. یعنی این رقم
همراه یک انگشت. دا پا ما دا پا مگا پا ما گاره مگا ریسا گاره ساره سنیسا. دو تا انتره داره ای که انترهش از یکی دیگه متفاوت است. انتره اولش از ما شروع میشه. در خانه بخانه. شما دیدین که نی کومل همچنین استفاده شده. یک بار از سر ببینین. در خانه بخانه خم بخم کوچه بکوچه مطوره می پالم خاک پایای تو را به چشمای می مالم. همراه یک انگشت. در خانه بخانه خم بخم کوچه بکوچه مطوره می پالم خاک پایای تو را به چشمان می مالم. بی تو کی می پایم. خب آهنگ دوباره باز می سی میجر کورد استارت میشه و باز انترلود نداره. یک فلر بسیار کوچک در بینشان است که می فلر تکرار میشه، یعنی انترو تکرار میشه. بعد از این فلر وقتی که سیما ترانه عزیز میخونه امی کورد ما تغییر میخوره، یعنی آل سی میجر کورد است باز میشه اف میجر کورد میشه. این طور میشه، یعنی روت کورد اف میجر کورد نیست، فرست اینورژن است، یعنی اصلا این طور است، ولی اینی سعی ما از اینجا آمده در این قسمت این طور. اینمی اف میجر کورد است که فرست اینورژن است. سیما ترانه عزیز از اینمی جا آهنگ شروع میکنه، از اینمی کورد یعنی اف میجر کورد. زمان بال یعنی از ما شروع میشه، یعنی از اف شروع میشه. زمان بال مرا بسته کده زندگی بی تو مرا خسته کده اگنی پیش تو پرواز میکدم عقده های دل من باز میکدم اگنی پیش تو پرواز میکدم عقده های دل من باز میکدم. آهنگ دوباره دمی سی میجر کورد استارت میشه، اما بعد از یک فلر دفعتاً قسمت آخر آهنگ شروع میشه. البته اینمی قسمت در موسیقی بین المللی به نام بریج میگن امی قسمت، یعنی که یک ملودی بیخی خاص که کاملا از دیگر قسمت های موسیقی، یعنی از دیگر قسمت های آهنگ متفاوت میباشه و کاملا مغز آدم به طرف دیگه میره، یعنی یک نوآوری میشه، یک چیز نو در آهنگ اجرا میشه که امی یک بریج است که شادکام عزیز ایره ادا کردن. باز بعد از فلر که میگه
بعد از فلر پس اینمی کورد ماست که سی میجر کورد است و بریج از پش رو میشه. اینا طور بی تو خورشید جهان بی نور است، بی تو آرام دل از دل دور است. بی تو خورشید جهان بی نور است، بی تو آرام دل از دل دور است. که دوباره تمو سی میجر کورد آهنگ استارت میشه. اوکی، حالا من را یک گوشتی را کار میکنم. بی تو خورشید جهان بی نور است، بی تو آرام دل از دل دور است. بی تو خورشید جهان بی نور است، بی تو آرام دل از دل دور است. عزیز سا راستن می یک اکتیو پایین آهنگ ده اینجا میه. تمام آهنگ بود دوستان عزیز. امیدوار هستم که برای لطف خودتان کاسی های ویدیو رو ببخشین. لطفاً ریتمی که دی آهنگ استفاده شده 6-8 تایم سیگنیچر است. میریم و در دادره هیراتی مایره تمرین میکنیم، البته با تمپوی 25. گر جهان کوچه شود کوچه، هزاران کوچه از پی می آیم، بی تو کی می پایم. ور جهان جاده شود جاده، بس دور و دراز می گشایم، بال پرواز پی می آیم، بی تو کی می پایم. در بدر خانه بخانه، خم بخم کوچه به کوچه، مدره می پالم، خاک پایای تره به چشمای می مالم، بی تو کی می پایم. زمانه بال مرا بسته کده، زندگی بی تو مرا خسته کده. اگر نی پیش تو پرواز میکردم، عقده های دل من واز میکردم. اگر نی پیش تو پرواز میکردم، عقده های دل من واز میکردم. بی تو خورشید